بیا. سلام علیکم هموطنان عزیز. امروز 22 اپریل سال 2025 با تکلیف که یکی از برادرهایی که میخواهد یک کنج وطن را آباد کند آمدیم به دهه سری نی ناحیه ورزاب در سرحد ناحیه ایسور جماعت الماسی. با همراهی من رئیس گروه دهقان بابا معروف خوجا، یک از متخصصای خوب اوید سیب و نخپروری و امسال نیهول هم آورده بودن. نیهول هم داره دولی بود ولی نیهول پینکلیدی دارن. آمدیم همینجا برای انتخابی قطعه زمین برای آباد نمودن قطعه زمین و بنیان نمودن باغی سیب و نوک و چهارمغز و اینچنین پیسته. بلندی 1500 بوده است. درباره پیسته خواهیم ما یک مصلحت کردیم که یک سنجیده میبینن 50 سطحش نمونده، لیکن چهارمغز و سیب رو حتما در اینجا آباد میکنن. یک زمین جر رو یک نشان دید. من همینجا تراکتور رو انداخته، تراکتور گوسنش انداخته، همین جاری رو شدگار کردن و میخوان همینجا رو سیب ها و نوک ها شنونن همین سال و ما هم دستگیری میکنیم با این که سیب و نوک رو یافته میتیم. یک قسمش رو علاقه دسترس کردن، چهارمغز رو سال آینده میبیاریم، یک قسم سیب رو سال آینده میبیاریم و همینجا رو آباد میکنیم. یک کوه منطقه زبروش میگویم پرتوفته شدگی که با هیچ که در کار نیست. اول تکنیکا آورده اینجا رو کوه بود این خیلی چپه کردن، هوار کردن که در همینجا سبزار کنیم. آب قطرگی خطی با استفاده از آب قطرگی این خیلی زمین ها دا آب جویباری نمیشد، آب قطرگی میشود. تکرار میکنم بلندی 1500 متر از سطح بحر که بهترین سیب میشود، بهترین نوک میشود. چهارمغز هم در همین قشلاق ما دیدیم که چهارمغز بهترین میشود. برای همین یک جهان تشکر به همین برادر ما که هم خیلی زمین رو مبلغ صرف کرده آباد کرده ایستاده است، یعنی وطن رو آباد کرده ایستاده است. یعنی که میخواهند که از همین زمین فایده گیرن، پول گیرن، پولدار شوند و اینجوری دو سه آدم صاحب کار شود. معروف خوجا شما هم در اینجا سهم میگذارید؟ البته سیبایتون در کدام سال کسازید؟ ما خیلی 6 نمود سیب آوردگیم. اوزه 6 نمود سیب بهترین از قبل اینجا گرین سمیت، گالا، رید جونا پرینس، گلدن دلیشیس، جرامی و یک چند دو نمود نوک. در کدام تک پیوند است؟ اینا همش در تک پیوند M9. در پیوند M9 6 نمود سیب بوده است. هر یک متر در یک تشنوندن در کار و سالبه زده ستوم زده سیم کشیدن در کار. اوز برکدگی است، دیر نشده شنوندن. اون تو آخر این ماه وقت است. تو آخر این ماه وقت است. اگر سیروب کند میگیرد. سیروب کند البته. همدوران عزیز، من شما هم همین رنگی هم برادرای ما جوانان تاجیک جوانها حرکت کنید که یک زمین بالای تپه باشد، دیگر جای باشد، آباد کنید، آبی قطره‌ای گذرانید، برای خودتان یک کارخانه آباد کنید. چون که همین سیب و نوک هم پول است. سیب 10 سو میرود، نوک 15 20 سو میرود، انا چهارمغز 30 35 سو میرود اگر چهارمغز نغز باشد. همدوران عزیز، من این بود یک نواری از دهه سری نی ناحیه ورزاب. با ما باشید، پادپیسات کنید، لایک مونید، در پناه خدا باشید.